چرا بعضی بچه‌ها برای رسیدن به خواسته هاشون خیلی صبورن و بعضی بچه‌ها حتی طاقت چند دقیقه تحمل کردن رو هم ندارن؟ آیا اراده نقش داره یا خصوصیتی مثل صبوری یک خصوصیت ژنتیکی و ذاتیه؟ شاید هم یک مهارت و ما میتونیم این مهارت و توانایی رو بهشون یاد بدیم. شاید هم دارن از ما یاد میگیرن، الگو برداری میکنن. پژوهش‌های روانشناسی جوابای خیلی جالبی به این سوالا دارن. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. وقتی در مورد بچه‌های کم صبر و کم تحمل داریم صحبت میکنیم، خیلی خوبه که به جای اینکه بهشون لیبل بزنیم و بگیم که چقدر کم طاقت، لوس، خوب تربیت نشده، لجبازه، به این فکر بکنیم که اصلا چه عواملی در ایجاد صبر نقش دارن. ما روانشناسا سالها فکر می‌کردیم که اراده و خواستن یکی از عوامل مهم و تعیین کننده است. مثلا وقتی به 2 بچه که درخواست بیسکویت دارن پیشنهاد میدی که الان میتونی یه بیسکویت بخوری و اگه یکم صبر بکنی بعد از شام میتونی 3 تا، یکیشون اراده قوی داشت و قبول میکرد و یکیشون لذت اون بیسکویت رو ترجیح میداد. ولی با مطالعات بیشتری که سالهای اخیر صورت گرفت متوجه شدیم عوامل دیگه‌ای هم تعیین کننده هستن و در صبور بودن بچه ما نقش دارن. مثلا یکی از تحقیق‌ها این بود که اگر بچه ما یاد گرفته باشه که حواسش رو پرت کنه، که به اصطلاح ما بهش میگیم راهبرد یا راهبردهای شناختی رو ما بهش آموزش داده باشیم، یا بعضی بچه‌ها خودشون به این راهبردها میرسن. اگر حواس خودش رو پرت بکنه میتونه صبر بکنه، به جای این یک بیسکویت بعد از شام 3 تا بیسکویت رو بگیره. ولی بچه دیگه نمیتونه این کار رو بکنه و تمام تمرکزش رو اون بیسکویت هست. و یا تحقیق دیگه ای شد و دیدیم که خیلی تعیین کننده است که بچه ما به ما اطمینان داره، آیا حافظش بهش میگه که این آدم قراره بعد از شام به تو بیسکویت رو بده یا نه. من میخوام توی این ویدیو بررسی کنیم با هم دیگه و ببینیم که نتیجه تحقیقات در مورد عواملی که مؤثرن در ایجاد صبر یا تقویت صبر چی هست، اونا رو بگم خدمتتون، بعد راهکار بدم خدمتتون و در آخر بگم که چه کارهایی نباید بکنیم برای اینکه بچه‌مون صبورتر بشه و کم صبریش از بین بره. و در مورد بازه سنی صحبت بکنیم، یعنی اینکه ما آموزش‌های صبر رو از چه سنی میتونیم شروع بکنیم. که اتفاقا در این رابطه کامیونیتی پست یه سوالی هم از شما شده بود و خیلی متشکرم که توی نظرسنجی شرکت کردید، همونطور که دارید نتیجه رو مشاهده میکنید. خب با هم بریم سراغ علل و عواملی که میتونن صبر رو در بچه‌ها شکل بدن. اولیش خلق و خوی بچه ها هست، یعنی جدای از خصوصیات ژنتیکی یک زیر مجموعه هستش، خلق و خوی یا تمپرمنت یا همون تفاوت های فردی که بچه ها با هم دارن. مثلا شما که چند فرزند دارید میدونید که وقتی که بچه هاتون دنیا اومدن، موقع نوزادیشون، یکیشون وقتی شیر میخواست خیلی گریه میکرد و خیلی سریع انگار شما رو میخواست و انگار هشدار میداد بهتون در برابر اون نیازی که داره. و یه بچه با نق و نوق کردن یه فرصتی به شما میداد، حتی شاید 10 دقیقه 1 ربع زمان میداد به شما که با آرامش بخواید به نیازش پاسخ بدید. پس ما میبینیم که قسمتی از صبر همراه با بچه ها میاد، یعنی برای خلق و خو و شخصیت اون بچه ها هستش. یه عامل دیگه‌ای که خیلی تأثیر داره توی صبر کردن و تحمل بچه‌ها همون راهبردها هستش که ابتدای ویدیو خدمتتون گفتم. یعنی اینکه آیا ما به بچه‌مون یاد دادیم که به جای اینکه تمرکزت روی این بیسکویت باشه و بعد شام و بعد بخوای مثلا 3 تا بیسکویت بگیری، تو میتونی یه کاری انجام بدی. مثلا وقتی به ما میگه که مامان بیا بازی کنیم، بهش بگم که خب من میخوام این کارو انجام بدم، تو میتونی یه نقاشی بکشی تا من بیام. یا مثلا وقتی میریم مطب دکتر و میدونیم که اونجا حوصله‌اش سر میره، 1 ساعت احتمالاً باید تو لیست انتظار باشیم، منتظر باشیم، از خونه براش یه کتاب نقاشی برداشتیم. یا اونجا بهش مثلا یه وایسی، یه داستان مثلا وایسی رو میذاریم که اون گوش بده، یه قصه صوتی رو میذاریم که اون گوش بده. پس داریم بهش یاد میدیم که تحمل کردن رو تو میتونی گاهی وقتا با سرگرم کردن خودت یا به اصطلاح
دادن مغزت به یه سمت دیگه اون رو تحمل بکنی. گاهی وقتا بچه‌ها خودشون به یه راهبردهای خیلی خوبی میرسن، ولی این تو تحقیقات نشون میده که نقش خیلی مهمی داره که ما به بچه‌ها این راهبردها رو آموزش بدیم. مورد دیگه محیطه و شیوه تربیت که چند تا المان داره. خودمون اینجا خیلی نقش داریم، اینکه من به عنوان پدر یا مادر چقدر میتونم صبور باشم، تو ترافیک چقدر حوصله‌ام سر میره، چقدر حوصله نوبت رو دارم، یا یه سری مسائل چقدر میتونه صبر و تحمل من رو سریع از بین ببره و تو چه الگویی داری میبینی. و یا فرهنگیه، در این زمینه هم تحقیق و پژوهش زیاد شده. جزو آخرین تحقیقا هم اومدن یه شهر کوچیک از آلمان رو با یکی از شهرهای کامرون سنجیدن و دیدن که چقدر المان‌های فرهنگی توی صبر تأثیر دارن و بچه‌ها میتونن از فرهنگ شهر و جامعه و مدرسه و معلم‌ها هم حتی صبر رو یاد بگیرن، صبورتر باشن، تحملشون بیشتر باشه یا کمتر. و شیوه تربیتی ما هم حتما موثره که همه اینا تو این گروه قرار میگیره. مورد بعدی که روی صبر تأثیر داره اعتماد بچه‌مون به ما هستش که یه جوری میتونم بگم ربط به دلبستگی ایمن داره. یعنی وقتی بچه ما دلبستگی ایمن درش شکل گرفته، تنظیم هیجانش هم شکل میگیره، یعنی میتونه بهتر به خاطر اون احساس امنیتی که ایجاد شده میتونه بهتر هیجاناتش رو تنظیم بکنه. پس اون حافظش داره به ما میگه که من میتونم به این آدم اعتماد بکنم. عامل بعدی که در صبوری بچه‌ها تأثیر داره موضوع خواب و تغذیه بچه‌هاست. یعنی کمبود خواب و افت قند خون میتونه حالت هشدار رو، حالت تنش رو در مغز ایجاد بکنه و این میتونه روی کم صبری و کم تحملی اثر بذاره. این در مورد خودمون بزرگسالان صدق میکنه. و موضوع بعدی دنیای دیجیتال امروزه که به اصطلاح ما روانشناسا میگیم ما آدما فست فودی شدیم. یعنی با یک کلیک کردن میتونیم سفارش غذا یا لباس بدیم و نیاز نیستش که تو ماشین بشینیم، مسیر رو بریم اونجا تو فروشگاه سفارش بدیم، منتظر بمونیم. و یا با یک کلیک کردن به دنیای اطلاعات دسترسی داریم. با یه دانلود شاید 1-2 دقیقه‌ای، البته اگه توی ایران نباشیم، میتونیم یه فیلمی که خب ساعتها باز منتظرش میموندیم یا هفته بعد که قسمت بعدی سریال رو ببینیم سالهای گذشته، الان میتونیم اون فیلم رو ببینیم. این سبک زندگی، این لایف استایل یه ذره داره صبر رو کمتر در ما تقویت میکنه و ما کمتر شرایط رو داریم برای اینکه تمرین بکنیم صبوری رو. این هم نقش مهمی داره. و مورد آخر رشد خودتنظیمی هست. یعنی اینکه صبر به عنوان یک مهارت رشدی در نظر گرفته میشه. حالا اینکه یه بچه‌ای با خودش با خلق و خو و تمپرمنتش میاره یا نه یه قسمته، و یه قسمت خیلی مهم اینه که ما داریم بهش کمک میکنیم که این توانایی رو در خودش رشد بده. مثلا نوزادی که داره گریه میکنه، رفتارهای برانگیختگی داره، ما چطوری باش رفتار میکنیم؟ نوازشش میکنیم، بغلش میکنیم، میبوسیمش، با رفتارهای عاطفی، با صدا و لحن ملایم باش رفتار میکنیم، یا اینکه نه خودمونم عصبانی میشیم از اینکه مثلا نصف شب ما رو بیدار کرده، یا خودمون گرسنه ایم، خسته ایم، در رو میکوبیم، شیشه شیر رو تکون میدیم، با صدای بلند باش صحبت میکنیم. اگر که ما مراقب رفتارهامون باشیم، که البته سخته، میدونیم که فرزند پروری یکی از کارهای بسیار سخت دنیاست، حتی الامکان سعی کنیم مراقب رفتارهامون باشیم، این سیستم عصبی و هیجانی بچه‌ها که یکی از خصوصیاتش صبر هست بهتر شکل میگیره و توانمندی بچه‌ها در این زمینه میتونه تنظیم بشه. و 2 نکته در انتهای عوامل بگم. عواملی که از نتایج من استخراج کردم همین 7 مورد بودن. 2 نکته مهم هست. ما این عوامل رو وقتی بررسی میکنیم می‌بینیم تو 3 گروه اصلی قرار دارن: ژنتیک، بحث تربیت، روش تربیتی ما و محیط. و الان راهکارهایی که میخوایم در موردش صحبت کنیم داره در مورد روش تربیت و محیط صحبت میکنیم. و تحقیق ها نشون میدن که اگر ما بتونیم این عوامل و المانهای تربیتی و محیطی رو تا حدی تحت تأثیر قرار بدیم، حتما روی بحث ژنتیک و خلق و خو هم میتونیم نقش داشته باشیم. یعنی اگر بچه جزو بچه‌های
به اصطلاح ناسازگار باشه، ما میتونیم خصوصیاتش رو سازگارتر بکنیم. اینا تحقیقات دارن نشون میده. و یه نکته دیگه که یادداشت کرده بودم بگم حتما خدمتتون اینه که یه خصوصیتی که دنیای امروز خیلی بهش نیاز داره که ما در خودمون تقویت بکنیم، که یه مهارت هست، مهارت تاب‌آوری، از زیر مجموعه هاش صبر و صبوری کردنه. پس این ویدیو و یاد گرفتن صبوری یا آموزش دادن صبوری به بچه‌هامون خیلی مهم و تعیین کننده هستش. تاب‌آوری در موقعیت‌های بحرانی و استرس‌ها خیلی به ما کمک میکنه. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید و برای شما مفید بوده، ممنون میشم که لایک کنید و یا کامنت برامون بذارید. اینطوری هم به دست دوستان بیشتری میرسه این ویدیو، شاید براشون مفید باشه، هم میتونید از کانال ما حمایت بکنید. متشکرم. و اما بریم سراغ راهکارها. اولین و مهمترین اینه که ما توان اون بچه رو در نظر بگیریم. مثل 2 مثال نوزادی که گفتم خدمتتون. آیا وقتی بچه ما دنیا اومده جزو بچه‌هایی بوده که عامل خصوصیت صبوری درش وجود داشته، اصلا ژنتیکی یا خلق و خویی، یا نه بچه کم تحملی بوده؟ این خیلی تعیین کننده هستش که ما با توجه به توان و سن و سال بچه بریم سراغ راهکارها. مورد دوم اینه که خودمون الگو باشیم. خیلی مهمه. آیا تو ترافیک بچه ما چه رفتاری از ما میبینه؟ عصبی و همش دستمون رو بوق و فحش و توهین به اطرافیانمونه، یا اینکه داریم تحمل میکنیم، یا توی موقعیت هایی که نیاز هست که صبور باشیم آیا عصبی برخورد میکنیم یا تحمل داریم؟ خیلی تعیین کننده است. بچه‌های ما بیشتر رفتارهای ما رو میبینن و شبیه ما رفتار میکنن تا حرفهای ما رو بشنون و شبیهش باشن. مورد بعدی اینه که انتظار کشیدن رو تمرین کنیم. اگه قراره که تمرین برای بچه‌هامون بدیم، نگاه میکنیم به این که سطح تحملش چجوریه، در چه حدی. اگه بچه من در حد 2-3 دقیقه هم نمیتونه چیزی رو تحمل بکنه، درخواستشو از چند ثانیه شروع میکنیم، از 5 ثانیه، از 10 ثانیه شروع میکنیم به آموزش دادن. یه راهکار دیگه اینه که زمان رو قابل فهم بکنیم. مثلا اینکه بگیم بعدن، الان نمیشه، حالا مثلا 1 ساعت دیگه. بچه قشنگ نمیفهمه 1 ساعت چیه. البته خیلی مهمه که ما داریم این آموزش رو به بچه 2-3 ساله میدیم، بچه 5-6 ساله یا 7-8 ساله در نظر میگیریم. حتما سن، اون آیتم اول که گفتم توان و سن رو در نظر بگیریم، ولی قابل فهم بکنیم زمانو. حتی بچه‌هایی که ساعت رو بلد نیستن میتونیم بهشون بگیم مثلا عقربه میبینی اینجاست، عقربه ساعت اون بزرگه، وقتی از اونجا بیاد اینجا من این کار رو انجام میدم. یا مثلا وقتی این موزیک تموم بشه میتونیم این کار رو بکنیم. یا مثلا داریم ظرف میشونیم بگیم ببین اینجا چند تا ظرفه، من ظرفا رو شستم میام این کار رو انجام میدیم. من خودم تجربه شخصی مینه، وقتی مسافرت میرفتیم و پسرم کوچیک بود، با ماشین شخصی که جایی میرفتیم میگفتش که چقدر مسیر داریم و مثلا اگه مسیرمون 5 ساعت بود، من تو این سایبون آفتابگیر رو میزدم پایین و بهش میگفتم که ببین انقدر راه داریم، ما انقدرشو اومدیم، انقدر دیگه مونده. بعد مثلا 1 ساعت دیگه که میپرسیم گفتم آها ما انقدر دیگه اومدیم، اینقدر دیگه مونده. یکم براش ملموس میشد این و کمتر سوال میکرد، میتونست تحمل بکنه. مورد بعد اینه که به جای کلمه صبر کن بهش راهبرد یاد بدیم. همون که قسمت قبل ویدیو هم عرض کردم خدمتتون. خیلی وقتا ما فقط میگیم صبر کن، چقدر نق میزنی، صبور نیستی، عجولی. میتونیم بهش راهکار یاد بدیم. مامان تو میتونی یه نقاشی بکشی تا من این کارم تمام بشه و بیام باهات بازی بکنم. ما میتونیم با هم دیگه بازی بکنیم، آره حتما میام، ولی تو میتونی مثلا اسباب بازیاتو جمع بکنی تا منم این کار آشپزیم تموم بشه بیام. یا بابا من دارم تو آشپزخونه کار میکنم، کمک دارم میکنم تا این کار رو انجام بدم، تو هم میتونی اون کار رو انجام بدی. یعنی اینکه بهش داریم یاد میدیم که منتظر نمون اینجا و حوصلت سر بره و هی بخوای نق بزنی، میتونی یه کاری رو انجام بدی تا ما بیایم و اون کاری که میخوای رو با هم انجام بدیم. یه کار دیگه‌ای که کمک میکنه بچه‌ها صبورتر بشن اینه که احساسشون رو نامگذاری کنیم. یعنی به جای اینکه بگیم چقدر نق میزنی، چقدر عجولی، بهش بگیم که حوصلت سر رفته، میدونم صبر کردن سخته، واقعا هم سخته دیگه. مورد بعد اینه که بازیایی که باید توش نوبت رعایت بشه رو انجام بدیم. مثلا بازیای رومیزی، بازیای کاغذی که باید نوبت
رعایت بشه، یا گاهی وقتا مسیر بازی رو به سمتی ببریم که نبره، باید اونا مثلا تحمل بکنه تا دفعه بعد تلاش بکنه ببره، یا بازی مثل بازی مار و پله، تلاش میکنه به یه جا میرسه بعد دوباره برمیگه، باید صبوری کنه، تحمل کنه تا دوباره به اون مثلا موفقیت برسه. این بازی‌ها یا بازی‌هایی که مثل پازل، لگو ساختن، اینا که باید صبوری و تحمل داشته باشه تا به یه جایی برسه، دومینو، اینا بازی‌های خوبی هستن که کمک میکنن. و مورد آخر اینه که فیدبک مثبت بدیم. اگر که داریم یه مدت روی آموزش صبر کار میکنیم و میبینیم که الان میاد و یه کوچولو داره با ما همراهی میکنه، چند ثانیه، 1-2 دقیقه تحملش بیشتر شده، حتما بهش بگیم که چقدر خوب، تو الان صبورتر شدی، تو الان تحملت بیشتر شده. این خیلی کمک میکنه. و با هم ببینیم که چه کارهایی نکنیم وقتی که میخوایم بچه‌هامون صبور بشن و احساس میکنیم عجول و کم صبر هستن. یکی این که لیبل نزنیم، دقیقا نگیم بی‌حوصله‌ای، کم صبری، چقدر عجولی، چون وقتی زیاد اینا رو بشنون کم کم باورشون میشه دیگه. مورد دوم اینه که انتظار صبر بیشتر از سن و توان بچه‌مون نداشته باشیم. قسمت قبلم گفتم، اینجا هم تاکید میکنم، خیلی مهمه که ببینیم الان این درخواستی که از بچه‌مون داریم در توانش هست، برای این سن اصلا جواب میده یا خواسته ما زیاده. مورد بعد اینه که همیشه سرگرمش نکنیم. گاهی وقتا بذاریم حوصله‌اش سر بره. گاهی وقتا صبر کردن رو سعی کنیم خودش یاد بگیره، یعنی به اصطلاح بهش میگیم خودتنظیمی، و این خودتنظیمی همراه با خودش خلاقیت میاره و تنظیم هیجاناتش داره شکل میگیره، اون رشد هیجانات داره اتفاق میفته. و یه مورد دیگه این که همیشه فوری پاداش ندیم، یعنی بلافاصله و همیشه. گاهی وقتا بگیم که آخر هفته میریم پارک، باید صبر بکنه، 2 روز 3 روز باید صبر بکنه. مورد بعد این که تسلیم نشیم سریع در برابر گریه و اصرارش. گاهی وقتا بچه‌ها کم صبر میشن به خاطر اینکه ما به هر دلیلی کم حوصله‌ایم، پرکاریم، پرمشغله‌ایم، خیلی سریع تسلیم میشیم و اونام یاد میگیرن که پس سریع من گریه و اصرار رو سریع به خواستم میرسم. و مورد آخر اینه که تهدید و تنبیه و مقایسه هم نکنیم برای اینکه میخوایم صبوری رو آموزش بدیم. مثلا از این که تو کم صبر هستی، من از همین جا تو رو تنبیه بکنم، یعنی که چون هی اومدی وسط صحبتم کم صبری، بعد بهت میگم که خب چون پریدی تو صحبتم، حالا مثلا به یه بچه 3 ساله یا 5 ساله میگیم که چون پریدی تو صحبتم 1 ساعت باهات حرف نمیزنم، تنبیهش میکنیم به خاطر همین کم صبریش. یا مقایسه کنیم بچه‌ها رو با هم دیگه، یا تهدیدشون میکنیم، این اصلا جواب نمیده. و یادمون باشه هدف ما این نیستش که به اجبار بچه‌هامون رو صبور کنیم. هدف ما اینه که کمکشون بکنیم که این توانایی و مهارت در اونها شکل بگیره، یا اگر وجود داره تقویتش بکنیم، و این حتما نیاز به صبوری، استمرار و تمرین مداوم داره. همونطور که متوجه شدید، آموزش صبر از همون بعد تولد و نوزادی شروع میشه. در رفرنس های علمی گفته میشه که حالا آموزش مستقیم رو ما از حدود 2 سالگی شروع میکنیم. و اما آخرین موضوع این که اگه خیلی بی‌طاقت و بی‌حوصله از بچه‌مون چیکار بکنیم، یعنی اینکه ما این راهکارها رو انجام دادیم، نبایدها رو هم انجام دادیم، ولی متوجه میشیم که خیلی عجول، کم صبر، مدام وسط حرف میپره، توی خونه، مهد کودک، مدرسه اگر مدرسه هست، خونه دوستامون، خونه مام بزرگمون، توی پارک، مرکز خرید، همه جا و تقریباً با همه به خاطر این کم صبریش خیلی به مشکل برمیخوره، یعنی مشکل جدی داره. اگر یه تعداد خیلی کمی از بچه‌ها تو این گروه هستن، اگر فرزند شما جزو این گروهه، من پیشنهاد میکنم با یه روانشناس کودک صحبت بکنین. امکان داره که اضطرابش کمی زیاد باشه، امکان داره ADHD بیش فعالی داشته باشه این بچه، و یا اختلالات حالا رشدی یا هیجانی داشته باشه که میتونه ویزیت بشه و یه روانشناس به شما کمک بکنه. ویدیو هم که داره بهتون پیشنهاد میشه پلیلیست ویدیوهای مرتبط با کودک هستش. من اونجا ویدیوهایی دارم مرتبط با سبک تربیت فرزند پروری، در مورد بچه‌های مضطرب، ترس در کودکان و کلی موضوعهایی که مطمئنم به شما در مسیر فرزند پروری کمک میکنه. از همراهی شما سپاسگزارم. خدا نگهدار.